سلام دوستان. توی نماوای قبلی که پیوندش رو هم توی بخش توضیحات زیر همین نماوا براتون گذاشتم، ما با استفاده از ابزار جستجوی تارنمای دیسترواچ دیدیم که لینوکس 305 تا توزیع فعال داره. حالا من تصمیم گرفتم که با همدیگه از این نماوا تا چندین نماوای بعدی بیایم و از بین اون 305 تا توزیع فعال لینوکسی 266 تاش رو نصب و امتحان بکنیم که از کچی او اس اگه درست تلفظش بکنم شروع میکنیم و این نماوا رو اختصاص میدیم به این توزیع که شروع توسعهش از کشور آلمان بوده. محیط پیشفرض میزکارش KDE پلاسما هستش که یه میزکار خیلی حرفه‌ای و با یه محیط خیلی زیبایی هستش و معماریش هم x8664 که بیشتر پردازنده های رایانه‌های ما از همین معماری هستن. این توزیع تمرکزش روی سرعت و امنیت و همچنین سفارشی سازی بالاست و با مراجعه به تارنماش و رفتن به بخش دانلود میتونید اینجا نسخه مخصوص رایانه های میزکارش رو بارگیری بکنید که من در حال حاضر با استفاده از تورنت بارگیریش کردم و با استفاده از نرم افزار مجازی سازمون میخوایم بریم به صورت مجازی نصبش بکنیم تا محیطش رو ببینیم و باهاش آشنا بشیم. خب من اینجا با استفاده از این گزینه شروع میکنم به ایجاد یک ماشین مجازی جدید و الان این پرونده‌ای که از اینجا شما میتونید بارگیری بکنید رو باید اینجا براش مشخص بکنیم که قالبش هم ایزو هستش. به این صورت الان من مشخص کردم و گزینه نکست رو میزنم. اینجا لینوکس رو انتخاب کنیم و از اونجایی که این توزیع بر پایه آرچ هستش و ما اینجا آرچ رو نمیتونیم انتخاب بکنیم، این گزینه Other Linux فلان نسخه کرنل 64 بیتی رو انتخاب میکنیم و نکست رو میزنیم و اینجا اسمش رو میایم در واقع مشخص میکنیم که در واقع کچی او اس هستش و نکست. حالا حد اکثر فضایی که میتونه اشغال بکنه رو اینجا تعیین میکنیم که ما برای نمونه 10 گیگ میذاریم باشه. البته فضای بیشتری هم میتونیم بهش بدیم، مثلا من 20 گیگ میدم و اینجا با زدن گزینه کاستومایز میتونیم یه مقدار رم بیشتری بهش بدیم، میتونیم هسته های بیشتری بهش اختصاص بدیم و موارد دیگه که ما فعلا باش کاری نداریم و اینجا فینیش رو میزنیم. خب الان ماشین مجازی ما آماده است و من اینجا روشنش میکنم تا کچی او اس رو بتونیم نصب بکنیم. خب الان اینجا چند تا گزینه داره. من کچی او اس دیفالت رو انتخاب میکنم. همچنین ما میتونیم اینجا تصویر رو تمام صفحه هم بکنیم. خب به ما یه خوش آمدی گفت، گویا راه اندازی اولیه‌اش انجام شده. خب گویا الان محیط کاربریش هم داره میاره بالا. بله اومد بالا و گذرواژه‌ای فکر نمی کنم الان داشته باشه و به همین شکل من سعی میکنم که وارد بشم. خب گویا یه خورده مشکل داره چون الان توی حالت لایو هم هست، هنوز در واقع نصب نشده. اصولا گذرواژه‌ای نباید داشته باشه. من یه ریستارتش میکنم شاید درست بشه. خب الان اون مراحل راه اندازی اولیه رو مثل این که دوباره میخواد انجام بده. من این گزینه boot existing OS هم امتحان میکنم. خب گویا یه چیزایی پیدا کرده و میگه که منطقی به نظر میرسه و ادامه. حالا ببینیم که چی کار میخواد بکنه. خب گویا کاری نمیتونه بکنه، واسه همین من از اینجا میام و دوباره ریستارتش میکنم.
خب اینجا بازم گزینه اول رو انتخاب میکنیم. خب الان دوباره ما این محیط رو داریم. این بار من میام توی گوگل جستجو میکنم CatchyOS Default Live Users به این شکل پسورد. خب گویا توی فرومش بقیه کاربرا هم همچین مشکلی رو داشتن و اومدن پرسیدن دربارش. خب ما ببینیم که چه پاسخهایی براش هست. خب یکی گفته که گذرواژه لایو. خب ما دقیقاً همین لایوی که گفته بود رو هم زدیم ولی بازم همچنان وارد نمیشه. البته به ما هم نمیگه که گذرواژه اشتباهه، شاید یه مشکل فنی داره اینجا. خب من راه حلای دیگه‌ای که دوستان داده بودن درباره این مشکل رو رفتم خوندم الان و یکی از راه حلا که گویا کار میکنه اینه که ما اینو از روی X11 تغییر بدیم به ویلند و بعدش این بخش رو خالی بذاریم و سعی بکنیم که لاگین رو انجام بدیم. خب گویا مشکلمون برطرف شد و الان محیط کاربری کاملا داره برای ما بالا میاد. خب الان ما با اینکه هنوز محیطش کاملا بالا نیومده ولی خوش آمدگوییشو داریم میبینیم و با استفاده از این دکمه لانچ اینستالر میتونیم بریم سراغ این که کاملا نصبش کنیم و بعد امتحانش بکنیم، چون الان روی حالت لایو و عملکرد زیاد جالبی نداره. خب الان میگه که بوتلودر رو انتخاب بکن. من گراب رو انتخاب میکنم قطعا. حالا تا این نصب کنندش رو بخواد بیاره بالا ما یه نگاه کلی میتونیم داشته باشیم. اینجا گویا خب خیلی کنده و برنامه ها رو دیر میاره. بله الان ما مثلا فایرفاکس رو داریم، جی پارتد رو داریم و اینجا ترمینالش رو هم که کنسول نام داره میتونیم بیاریم بالا، ولی خب میگم خیلی کنده دیگه. میتونیم به این صورت اندازش رو بزرگتر بکنیم یه خورده و یه دستوری مثل نوفچ رو اجرا بکنیم. البته نصب نیست گویا، ولی به هر حال نصب کننده خودش آورد بالا. از روی آی پی مون خودش زبان رو فارسی کرد، ولی خب ما میذاریم روی انگلیسی که به مشکلاتی مثل راست به چپ نویسی و اینا بر نخوریم و الان میتونیم نصبمون رو انجام بدیم. حالا من اینو تمام صفحه میتونم بکنم و اینجا ما نکست رو میزنیم. خب کشور رو خودش پیدا کرده. اینجا هم که نکست رو میزنیم، کار خاصی نداریم. و درباره پارتیشن هم من گزینه ایریز دیسک رو انتخاب میکنم و اینم من ترجیح میدم که روی X4 باشه و اینجا نکست رو میزنیم. خب اینجا غیر از KDE پلاسما ما محیط های دیگر رو هم میتونیم انتخاب بکنیم. مثلا اینجا گنوم رو داریم، XFCE 4 رو داریم و خوبیش اینه که پیشنمایش هم به ما نشون میده دیگه. سینمون رو داریم که محیط پیشورز در واقع لینوکس مینت هستش و کلی محیط دیگه که من خب واسه این که تجربه روونتری بتونیم داشته باشیم میت رو انتخاب میکنم. البته XFCE رو هم میتونستیم انتخاب بکنیم ولی میت فکر میکنم که ظاهر بهتر و جمع جورتری داره و اینجا نکست رو میزنم. خب الان یه سری چیز میخواد بارگیری بکنه برای ما که ما نکست رو میزنیم و اینجا از آن میخواد که حساب کاربری خودمون رو ایجاد بکنیم که اول اسممون رو میتونیم بهش بدیم. مثلا من مهدی رو میدم و بعدش اسم رایانه که من میزنم CatchyOS VM و بعدش هم یه گذرواژه که از اونجایی که نمیتونیم گذرواژه‌ای وارد نکنیم من یه گذرواژه 1 2 3 4 5 6 7 8 9 اینجا وارد میکنم.
به این صورت. البته گویا خطا داد، اشکال نداره، دوباره امتحان میکنیم. خب الان درست شد و این گزینه رو هم تیک میزنیم و نکست رو میزنیم و در نهایت روی اینستال کلیک میکنیم و منتظر میمونیم که نصبش رو انجام بده. خب نصب با خطا مواجه شد. من میام دوباره این نصب کنندش رو باز میکنم از اینجا باز مثل قبل گراب رو انتخاب میکنم و توی نصب کنندش اینو دوباره انگلیسی میکنم، تمام صفحه میکنم نصب کنندش رو، گزینه نکست رو میزنم، بازم نکست و اینجا ایریز دیسک رو میزنم. منتها اینجا دیگه اینو تغییر نمیدم، همین BTRFS میذارم بمونه و نکست رو میزنم و اینجا هم محیطش رو همین پلاسما میذارم بمونه. خب حالا دوباره نکست رو میزنیم. اینجا مثل قبل یه اسمی وارد میکنیم، اینم میکنیم CatchyOS VM و یه گذرواژه ساده میزنیم. این گزینه رو هم روشن میکنیم و نکست و در نهایت اینستال رو مجددا میزنیم. حالا من اینجا با زدن این گزینه میتونم جزئیات بیشتری هم ببینم. خب باز هم خطا داد. گویا خیلی توضیح جالبی نیست که این مشکلات رو داره، ولی به هر حال ما میتونیم همین جوری یه نگاهی بهش داشته باشیم. مثلا میتونیم فایرفاکس باز بکنیم و توش بیایم و جستجو انجام بدیم. مثلا how to install NoFetch command for CatchyOS اگه درست نوشته باشمش. و خب اینجا میبینیم که میتونیم از پکمن استفاده بکنیم و چون بر پایه آرچ هستش باید بزنیم sudo pacman -s nofetch. اینجا حجمش رو بهمون میگه، ما یس رو میزنیم و این برای ما شروع میکنه به نصب کردن. خب گویا نصبش انجام شد و ما میتونیم اینجا دوباره دستور نوفتچ رو صدا بزنیم و به این صورت مشخصات در واقع ماشین مجازی خودمون رو ببینیم. خب اینم از CatchyOS که اصلا بهینه نبود، عملکرد جالبی واقعا نداشت و مشکلات فنی هم زیاد داشت دیگه. ما حتی نصبش هم نتونستیم بکنیم و مجبور شدیم که روی حالت لایو امتحانش بکنیم، اونم با کندی خیلی خیلی زیاد. من در کل راضی نبودم از CatchyOS. شما هم خوشحال میشم که نظرتون درباره این توضیح رو توی بخش نظرات با من و سایر دوستان به اشتراک بذارید. اگه نماوا به نظرتون از کیفیت مطلوبی برخوردار بود خوشحال میشم اگه بپسندیدش و اگه به این سبک نماواها علاقه‌مند هستید میتونید توی کانال بنده مشترک بشید تا نماواهای بعدی رو از دست ندید. خیلی خیلی سپاسگزارم که توی این نماوا همراه من بودید. تا نماواهای بعدی، خدا یار و نگهدارتون.